خب این یک آشپزخونه قدیمی بعد دو سه تا اتاق هم داره که دیگه دراش از توی همین دو سوفه ها باز میشه. بله. مطبخ داره. خب میریم داخل آشپزخونه. پیاز گذاشتیم برای اینکه باز برای بلغور. این پیاز برای بلغوره. آره. اینجا کلا ویوی خب رسیدیم به روستای تاریخی اسفحک در منطقه طبس و استان خراسان جنوبی. این روستا تمام بافت تاریخی و قدیمیش حفظ شده. البته یک داستان تاریخی غم انگیزی داره. زلزله سال 1357 اگه فکر کنم اشتباه نکنم این روستا رو تخریب کرد، ولی خب امروزه روستا رو اومدن بازسازی کردن و یک ژئوسایت تاریخی و قدیمی اینجا راه اندازی شده که بسیار زیبا و دیدنیه.
دست شما درد نکنه. فکر کنم برم بو چون تو نمیدی. این الگو از خونه در واقع جز اون الگوهای اصیل اینجاست، یعنی الگوهای 2 سفره و 4 سفره مال معماری اصیل اینجاست که بدون حیاط هم بوده. داخلش هم بریم ببینیم. یه معماری درونگرا داشته و خیلی هم جذابه. یعنی وقتی میای داخل این خنکیه. آره مثلا طبیعت خونه‌های خشت و گلی همینه دیگه. معماری خاک یکی از مزیتاشه که در واقع تابستون با یه گردش هوا، یه پنجره از شمال و جنوبش باز میذاشتم، هوا گردش داشته، خونه خنک میشده. زمستون هم در واقع راحت با یه چراغ والور کل فضا رو گرم میکردم. عجب. این داستان چی بوده اینطوری؟ آره این خونه در واقع گفتم جز الگوهای 2 سفره است. منظور از 2 سفره این 2 تا ایوانیه که میاد این 8 سلی خط میشه. این 8 سلی نقش حیات و در واقع نورگیره خونه رو داشته که پایینش هم یه حوضچه 8 سلی هست که اگه به هر حال باز بوده، گرد و خاکی یا بارون چیزی میومده میرفته تو این حوضچه. یعنی فکر اونجاش هم کرده بودن که اگه آب جمع بشه از اونجا و از طبیعتا آب هم استفاده میکردن. آره اینجا اصلا من مادرم تعریف میکنه، میگه ما مثلا آب و برمی داشتیم میومدیم همینجا ظرف چیزی میخواستیم بشوریم، نقش حیات خلوتشون داشته. بعد 2 3 تا اتاق هم داره که دیگه دراش از توی همین 2 سفره ها باز میشه. بله. مطبخ داره که اونجا یه تنور داشتن، حتی همونجا نون رو پخت میکردن. این آشپزخونه‌شه. این الان آشپزخونه‌شه. آره. بریم ببینیم. به این کوزه سعی کردیم خیلی ساده و خیلی نه تمام این من حتی دقت کردم این انتخاب لیوان ها شما دقت کردیم. آره سعی کردیم همون وسایلی که خودشون قدیم استفاده میکردن همونا رو بیاریم. اون لیوان مشجره کجا پیدا کردیم؟ فرشا هم که دیگه فرشای دستبافت خودشون بوده قدیم. من با بزرگم مثلا میگفت که ما اینجا دار در واقع قالی داشتیم. 2 3 تا از دختراش اصلا کارشون همین بوده، قالینای زمینی میگفتن. و این تنور برنون پختن و آره اینجا اصلا توی مطبخ هر خونه یه تنور بوده، تامین نونشون به وسیله همینا بوده، تنورهای آتشی. تا یه دودکش هم بالا دستش داشته که حالا من بستم. حالا الان استفاده نمیشه در واقع، ولی قبلا اینجا قلب خونه بوده. اینجا آشپزخونه ها معمولا قلب خونه هستن. دقیقاً. و این اتاق رو ما ببینیم، یعنی خنکی که تو این اتاقا وجود داره، من همش دنبال یه منبع سرمایشی میگردم که ببینم از کجا این باد خنک داره میزنه، ولی همچین اتفاقی. این هم اتاق شاهنشینشون یا اتاق مهمون خونهشون بوده. پله میمونه بالا. البته که از بیرون یه اتاق زیری هم داره که اونم با نقش انبار داشته براش. شاهنشین همش تو هر موقعیتی قرار میگرفتن یکم بالاتر بودن. دقیقاً. اون بلندی و اون تسلط رو تو همه جا در واقع داشتن. به این داخل بدیم. این
چه تنگه جالبی. این 3 تا اتاق تو در تو بوده که این اتاقش تقریبا میشه گفت اتاق زمستونیشون بوده، چون هم یه آتیشتونی یا شومینه داخلش تعبیه شده، هم همین که پنجرهش آفتابگیره. برای زمستون در واقع آفتاب بیرون رو این پنجره هم اگه ببینید چقدر منظره زیبایی داره. ببینید قشنگ باید سر پایین بگیری اینا. به حال گذشته است که انرژی رو کنترل می‌کردی، سقف‌های کوتاه، پنجره کوتاه، کارکردهای دیگر هم داشته که حالا باز دقیقا هم تو بحث مقاومتش اینا سنجیده می‌شده، هم همین که به خاطر اینکه به هر حال گرما و سرما رو حفظ کنن طاقه و نردبان‌ها و اینا رو پایین می‌ذاشتن. بفهم. این فرش هم که باز یکی از فرش‌های این چیه ترشی؟ اینجاست. این هم همون فرش‌های دستبافت تبسیه که نه تر خاصیه؟ والا اینا گل و بلبلش حالا مثلا نقش و نگاراش بر پایه شاید مثلا یه سری از سنن و فرهنگ و نه بلبل که داره تر گل نه بود بلبل باشه، نه اینا برگ گله. نه اینا برگ گله. اینو میخواستم بگم، این دو تا بالش رو با این زیر چیز مشخصه خونه های ایرانی و زندگی ایرانیه. دقیقاً. یعنی به قدری این همچین نگاه میکردی آقای باقری خستگی از تنت در میاد. حالا وای که بهش بشینی تکیه بزنی. دقیقاً. مثلا یه سوال خوبی این خونه ها به آدم میده، چون زمینای زراعیشون دقیقاً پشت خونه‌شون بوده، از این درم رفت آمد میکردن که دسترسی راحت تری داشته باشن به مزارعشون. جالبه این در یک در پشتی خونه میشه برای پله میخورده میومده پایین، اینجا هم زمینای زراعیشون بوده. آها. خیلی زیبا، خیلی زیبا. ما دوستان حالا با جناب آقای باقری مفصل صحبت کنیم ولی اون چیزی که در اطلاع داشته باشیم اینجا توسط گروهی از جوانای همینجا که یکیش آقای باقری استارت خورده و خیلی از خونه‌ها احتیاج به مرمت بازسازی داره، ولی خب شروع کردن از بخشی تا اینکه کم کم اینجا اون شکلی که میخوان رو بهش برسن. اینم پشت بوم چیزی به اسم پاسیوهای امروزی قبلا در واقع فکر شده بود. لام میره قسمتی که تابستونا میخوابیدن. تخت بام. آره. سقف یکی دو از خونه ها رو اینجوری اینا همش قوسه، بر پایه قوسه می اومدن تختش میکردن، یه فضایی رو ایجاد میکردن که راحت تابستونا شب بتونن بخوابن. بهش میگفتن تخت بام. آره. چه قشنگ. فکر کنم بعدها پشه بندم اومد اینجا. البته آدمای قدیم خیلی در واقع ارتباط خوبی با پشه و این چیزا داشتن، خیلی براشون مهم نبود. بله. که پشه بند و این داستانا رو داشته باشه. حالا اینجا کلا ویوی روستا رو میتونید، اینجا روستای اسفک، در واقع روستای قدیم اسفک که تا سال 57 اینجا زندگی میکردن. دقیقاً 25 شهریور 1357 ساعت 7:36 بعد از ظهر زلزله تبس میاد. 7.8 ریشتر شدتش بوده و خود شهر تبس و روستاهاشو به نسبت تخریباتی رو انجام میده. اسفح که ما در واقع خب حدوداً 40 کیلومتر با تبس فاصله داره و تقریباً موجای آخر زلزله بوده که به اینجا رسیده. منتها اون شب زلزله تقریباً 20-25% روستای ما تخریب شده و
جمعیت ساکن در اون شب زلزله 550 نفر بودن که 82 نفر کشته میشن. آره متاسفانه. بعد همین کشتاره خب باعث میشه که مردم یه ترس و وحشتی اصلا از این خونه‌های خشت و گلی براشون ایجاد بشه و اینجا رو رها کنن. میان بهشون پیشنهاد میدن که ما میخوایم براتون به هر حال خونه‌های آجوری بسازیم ضد زلزله، چون اینجا ما رو گسلیم و به هر حال زلزله خیزه دیگه. روستای جدید که شکل میگیره خب اونجا خونه ها رو تحویل میگیرن، اینجا رها میشه. چون مالکیت این خونه ها برای خودشون حفظ شده بود، توی دوره مثلا تو دهه 70 80 اینا باب شده بود، می اومدن خونه های با اصالت رو اینجا تخریب میکردن. آخه اینجا یه دیک مسی تو آواره یکی از این خونه ها سالیان قبل در واقع پیدا شده، روش 1001 قمری حک شده. حداقل قدمت این روستا رو ما میتونیم 400 خورده سالی تخمین بزنیم با توجه به اون تاریخی که روی اون دیکه حک شده. خیلی راحت این بناهای مثلا 400 خورده سالی رو می اومدن تخریب میکنن. اکثر این زمینای زراعی خب خونه بوده، نمونهش همین بغل. آره، در صورتی که روستای جدید خونه هایی که الان ساختن و بعد از زلزله تحویلشون دادن حدوداً 40 خورده سالی گذشته، الان بریم ببینیم اون پیش اون در واقع فونداسیوناش داره تخریب میشه. اینجا باز بدون تازگی اون جاده چیه جناب آقای؟ اون جاده خب جاده اصلی بوده که در واقع منتهی میشه از این ور به استان یزد و نمیدونم اصفهان و شیراز و در واقع خود طبعا از این ورم میره تا دیهوک و اونجا 2 شاخه میشه میره سمت مشهد و تربت و نیشابور، اون ورم که دیگه میره سمت کرمان و بیرجند و راور. بفرمایید. خب میریم داخل آشپزخونه. خب ما الان توی آشپزخونه یکی از خونه‌های تو اسفرک هستیم و یک سرآشپز کدبانو در خدمتشون هستیم. قرار غذای فرمودین گندم پلو. گندم پلو که غذای سنتی اسفحاکه درست کنیم. اون چیزی که الان من دارم میبینم فعلا آشناست، پیاز و لوبیا و بعد غذای قدیمی اینجا بوده خانم. خب این الان اول باید پیاز خورد کنیم. آره دیگه پیاز رو خورد میکنم. این برای گوشت داره. که گوشت رو توش تفت بدیم. بعد گندم پلو یعنی گندم داره، هم گندم داره هم برنج؟ نه گندم تنهاست. گندم تنهاست. آره گندم آسیاب میکنم بعد تفت میدیم و با یکی از خورشت‌های محلی هم درست میشه. بله. که الان خورشت محلی ما اینجا گوشت و لوبیا. آره با بادمجون هم درست میکنم که ما الان با لوبیا و گوشت چرخده میکنم. پیاز گذاشتیم برای اینکه آره برای گوشت آماده میشه. باز برای بلغور. این پیاز برای بلغوره. آره این برای بلغور. یعنی بلغور هم با پیاز تفتش میکنم. آره سرخ میکنم، 2 تا گوجه هم رنده میکنم میزم توش دیگه بلغور میزم. خب لوبیا رو گفتن تا کمی آب که کمی تفت بخوره. این هم پیاز گذاشتم سرخ بشه برای بلغور سرخ شده. گوجه هم بس بهش اضافه میشه. آره. رنده شده. آره. میشه هم بیان خودش برگور داره ولی خب اینجوری بهتره. آره. این هم گوشت دیگه بر کنار گندم پلو. خب یه حمام قدیمی داره که بازسازی شده، حمام خزینه‌ای، هنوزم کار میکنه. سلام
درود بر شما. بریم ببینیم، بریم. آره ما اولش میخوایم فیلم بگیریم. بفرمایید. نه بفرمایید. محسن گلنبری اینا هم آره آفرین. درود بر شما آقای باقری عزیز. حسن خوب هستی؟ خسته نباشید. فرمایید. اومدیم به بالا فیلم بگیریم. نه خب نه حموم خزینه قدیم یه کوچولو آقای باقری راجع بگیم حموم به ما توضیح میدیم؟ آره در واقع حمام عمومی روستا بوده دیگه. قدیم چون خونه‌ها دوش نداشتن به صورت عمومی از این استفاده می‌کردن. بعد ما این تو زلزله تخریبش نسبت به خونه‌ها کمتر. آره که سال در واقع 94 کار احیاش رو شروع کردیم، 95 برداری شد و این ادعا کردیم که در واقع تنها حمام خزینه‌ای در ایرانه که برگشته به کاربری خودش منتها با همون سبک و سیاق قدیم استفاده میشه. ما همین ایام که روزای شروع مهمونداریمون بود شبی حداقل مثلا 6-7 تا سانس میدادیم. توریستایی که میان اینجا قشنگ اگه 2 شب اینجا یه شب و به هر حال استفاده اینجا رو می‌ذارن. این فضای رختکنشه. یه قسمت داره که دیگه وارد سربینه و خزینه و قسمت دوشا میشیم. دوشا اون پایین. بله بریم ببینیم. بفرمایید. بله این تاس حموما و این یه چیزی مثل جکوزی در واقع. ما سعی کردیم در واقع اون معماریش رو حفظ کنیم و اصلا بسیار خوبه. خیلی مداخله صورت نگیره. فقط این سنگکاریه رو در جهت معلوماتش اضافه کردیم که بتونیم مجوز بهداشت بگیریم. بعد خزینه‌اش هم دیگه با همون کاربری جکوزی الان داره فعالیت میکنه. بله متعادل اون سبک و سیاق استفاده رو سعی کردیم اون قدیم نزدیک باشه. هر مهمونی که میاد اینجا قشنگ یه تک همون بخچه کردیم. بخچه می‌کنیم زیر بغلش رو. بله زیبا. یه بخچه هم به ما بدید. این قدیم روش گرم کردنش هم در واقع جالب بوده دیگه. یه دیک مسی زیر بوده. حالا با یه آلیاژ خاصی که اصلا می‌ساختن مختص این حمام‌های خزینه بوده. تو رفتگی داخل خزینه جاساز بوده. برعکس از زیر اون کانال کشی می‌شده به بیرون از حمام. جایی به اسم گلخن. گلخن هم جایی بوده که هیزم رو می‌ریختن آتیش می‌کردن و اون کاناله مکش داشته. حرارت رو می‌کشید می‌اومد زیر دیگه دیگه رو داغ می‌کرد و آب به در می‌کرد. و خود مثل هم رسانه‌ای کافی کم گرما بهش بدی و اینم قسمت دوش گرفتن این حمومه که قشنگ ما میریم زیر زمین در واقع که بالا مجراش به نوره که از بیرون میاد و هزینه اصلی اینجاست. این تاس حموما برای ایرانی ها آشناست. آقای داوود جان چه احساسی داری؟ خیلی عالی، خیلی خوب. اصلا چرا پشتت به ما زدن؟ آقا شناخته نشد. نه به دلیل همون تاسی مگر شیر و پلنگی ای دل ای دل بمون دایم به جنگی ای دل ای دل آی
حبیب منم این بلغور گندمه. بله. دان گندمش هم از روستاست. خود گندمش هم از روستاست. آره، همه چیز ارگانیک داره اتفاق میفته اینجا. اینا گلیخ. خب یه سر به لوبیا بزنیم. نه این هنوز کار داره. تقریبا خانم نیمپز باید بشه دیگه. نه باید قشنگ پخته بشه. خب جدا قشنگ باید پخته بشه. آره پخته بشه دیگه بعدش بذارید کنار بره. بله. بعدم دیگه ما میگیم بلغور. به این غذا میگیم بلغور. آره ما کردستان میگیم بلغور. ولی در بیرون معروف به گندم پلو. ادویه هم به ما بگی چی میزنی؟ الان یه ذره سیر بهش میزنم. این چیه؟ سیر. آره اینو آماده میکنیم دیگه. به این پیاز داغه سیر اضافه شد. آره انشالله که دوست داشته باشه. سیر بله ما شمالی هستیم. سیری که از قبل آماده شده. خب این الان زردچوبه است. آره زردچوبه. بعد دیگه ادویه‌ای چی اضافه میشه؟ این همین سیر رو این ذره فلفل چیز خاصی بهش اضافه نمیشه. فلفل سیاه. آره ادویه خاصی نیست. مثلا زیاد نمیشه. خب دوستان پیاز داغ شد و بعد از یکم پودر سیر اضافه شد. بله. زردچوبه و فلفل سیاه و گوجه رنده شده اضافه شده و آب هم می‌ریزیم به این مقدار. جوش بیاد دیگه بلغور می‌کنیم. یعنی بلغور به این اضافه میشه. یه ضرب مثلا داشتم مادر بزرگم. خب میگفتن که از بس بود آماده میشه میگفتن که خیرتو بار کن بلغورتو بذار. همیشه اینو میگفتن. آره یعنی به اندازه یه خر بار کردن سریع غذا هم حاضر میشه. همیشه میگفتن خیرتو بار کن بلغورتو بذار. الان داریم بلغور اضافه میکنیم. کم کم اضافه میکنه خانم که به هم نچسبه زیاد. به به چه رنگی هم شد. اینو میذارید که مثل دقیقا همون مراحل برنج گذاشتن دم بکشه. چون همون یه رو 20 دقیقه باید دم بکشه. سلام. بعد ما این لوبیای چی شد داستانش خانم؟ لوبیا باید آش پخته بشه. لوبیا پخته میشه بعد به اون گوشت اضافه میشه. آره؟ نه دیگه نگاه لوبیا که گندم پلو آماده شد کنار بشقاب گوشت رخته میذارم با لوبیا. آها اینا جدا جدا کنار بشقاب در واقع تزیین میشه. آره. دورچینشه. دورچینش لوبیا با آتش رخته. لوبیا ما فکر کنم نیم ساعت طول میکشه تا پخته بشه. دیگه آره. یعنی ما الان کاری نداریم تا غذا آماده بشه. 10 دقیقه دیگه این باید باشه دوباره یه هم بزنم تا باز 10 دقیقه یه دیگه باشه دیگه تمام. داریم میریم سمت باغ‌های بسیار زیبای روستای اسفحک که دقیقاً
بغل روستا واقع شده، درختان نخل بزرگ و سبزی هم زیاد اینجا میکارند که میریم با هم ببینیم. این سبزی در کنار رنگ کویر یک کنتراست بسیار زیبا ایجاد کرده. رنگ سبز سیر و بافت قدیم خونه های اسفحک به رنگ کویر و رنگ خاک. خب اینجا در واقع مزارع خرما و سبزیجات روستای اسفحک هست که بسیار هم سرسبز و پرباره. اینجا سبزی‌های سیر و کابو کاشتن و این درختان نخل که بسیار زیباست. گندم صدای آب میشنویم. بریم ببینیم. به به بله، تو این دل کویر این آب بابا از کجا می آید این آب؟ ببینید بسیار زیباست. به به، قرار شد غذا رو اینجا محبت کنن تو فضای آزاد. دست شما در نکنه. دوغ محلی و به به، شاید خنکه. بفرمایید، دست شما در نکنه. به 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 به، شاید خوش رنگ هم هست دیگه. ذره لوبیاش خوش شد نه که دیگه. خیلی خوب. این غذا اسمش شد غذای ما به زبان محلی میگیم بهش بلغور. بلغور؟ آره. یا همون به همون گندم پلو. آره. بسیار عالی. دست شما در نکنه. ممنون، دست شما. بفرمایید. خب اینم از غذای
گندم پلو تبسی که با دوغ و سبزی محلی.